با درود و احترام خدمت شنوندگان و بینندگان عزیز، درباره فریماه فرجامی صحبت می‌کنیم. هنرپیشه‌ای که هم تحصیلات هنری داشت و هم چهره خوبی داشت و هم بازیگر بسیار خوبی است. آخرین وضعیت جسمانی فریماه فرجامی خوب نیست. در رسانه‌ها اعلام شده که فریماه فرجامی در بیمارستان هست و در کماست. در کما یعنی دیگر باید براش دعا کرد. معمولا وقتی کسی در کماست یعنی امیدی به زنده ماندن نیست و درصد کمی احتمال داره زنده بمونه. و اما ما امیدواریم این هنرپیشه خوب که در حق ظلم شد و از بعد از ورود آخوندها شرایط بدی نصیب شد، شرایط بدی رو که رقم زدند حکومت آخوندی برای همه ملت و خصوصا زنان هنرپیشه و هنرمند، چه موسیقی، چه هنرپیشگی، چه کارگردانی، در همه رشته های هنرهای نمایشی. بر اساس گزارش ها شرایط جسمی این هنرپیشه پیشکسوت بود که در تلویزیون و سینما و تئاتر کارهای بسیاری انجام داد. فریما فرجامی متولد 1331 در تهران هست. در رشته هنرهای دراماتیک در دانشکده هنرهای دراماتیک تحصیل کرد و در سال 55 با کارهای نمایش های رادیویی و بازی در نمایش تلویزیونی آدمک مومی فعالیت خودش رو شروع کرد. کارهای بسیاری مثل پرده آخر، نرگس، راز گل سرخ، تماس شیطانی، بانی چاو، عشق گم شده، جوان مرد، ساغر، آب و آتش، زهر اصل، کاغذ دیواری زرد و لامینور از جمله فیلم‌های سینمایی بود که فریما در اونها ایفای نقش کرده است. و آثار تلویزیونی فریما فرجامی، سریال خانه سبز، پهلوانان نمی میرند، راه سوم، گل من گلی، ولایت عشق، فرمان، روشنتر از خاموشی و پاییز بلند میشه نام برد. اما این بازیگر خوب چرا شرایط جمهوری اسلامی اون رو از زندگی کردن طبیعی محروم کرد؟ برای اینکه زنان در شرایط بدی قرار میگیرن در جمهوری اسلامی. اگر هنرمند هم باشند دیگر بهتر، اگر زیبا باشند باز دیگر بهتر. و این هنرپیشه بسیار زیبا بود. حتی در دانشکده هنرهای دراماتیک که درس میخوند در سال 55 و 56 و وقتی در دانشکده راه میرفت اینقدر زیبا و خوش تیپ بود که همه چشمها به سوی او جلب میشد، در حالی که در اون دانشکده هنرمندان بسیاری بودند که زیبا بودند، بازیگر بودند، هنرمند بودند، اما اون به عنوان یک ستاره نشون داده میشد در دانشکده. بازی بسیار خوبی داشت، حسی بازی میکرد در اون دوران. اما متاسفانه عده نامرد که حزب اللهی جمهوری اسلامی هم بودند در تئاتر و هنرهای نمایشی مسئول بودند، مدیر تئاتر شهر بودند، به عنوان عاشقان خمینی اون رو معتاد کردند. هروئینی که دوچارش شد یکی از افرادی از کارگردانهای تئاتر که بعد از شورش 57 میدون پیدا کردند، دو برادر بودند که یکیش در دانشکده دراماتیک جزو انجمن اسلامی بود، یکیش هم در هنرهای زیبا درس خونده بود. این دو نفر جرثومه فساد بودند در هنر تئاتر و جزو عوامل رژیم شدند و مدیر شدند و این دختر بیپناه و این دختر زیبای هنرمند رو هم به دام اعتیاد یکی از اون برادرها کشاند. به هر حال این بازیگر خوب در دام اعتیاد افتاد. دیگر از هنر و هنرمندی ازش چیزی باقی نماند. شرایط بدی داشت، مدتها نبود و اعتیاد آدمها رو نابود میکنه. یکیش اعتیاد جمهوری اسلامی است که مردم در سال 57 معتاد شدند به جمهوری اسلامی به خاطر اینکه مسلمان بودند، فکر میکردند اینها آدم هستند، انسان هستند. اما ملا رو چگونه میشه آدم حساب کرد؟ ملا رو به نظر من جزو حیوانات باید قلمداد کرد تا انسانها.
همه ملاها، فرقی نمیکنه. کسی اون لباس رو تنش بکنه در اصل مثل یک حیوان وحشی و بدتر از حیوانات وحشی طبیعی هستند، بسیار خطرناکی هستند. و فیلمی هم که ساختن مارمولک، واقعا اسم خوبی رو اون کارگردان حزب اللهی روی فیلمش گذاشته بود. کمال تبریزی پاسداری که بعد آمد تو سینما، از پاسداری رسید به سینما، حالا هم که عشق رهبر در کلش هست هنوزم طرفدار سرسختین هاست، از رفقای حاتمی کیا و دار دستش هستن. این دختر زیبا رو به کام مرگ کشوندن که الان در بیمارستان در کوماست. نگاهی به کارنامه بازیگری فریما فرجامی، میگویند ستاره بدرخشید و ماه مجلس شد. واقعا برای این هنرپیشه این جمله مصداق داره. در سالهای نخست پس از شورش 57 که هنوز تولید فیلم شرایط معینی نداشت، یعنی لنگ در هوا بود با بودن آخوندها که میخواستن هنر اسلامی رو راه بیندازند، فعالیت عوامل و به ویژه بازیگران مطرح قبل از شورش نیز در حاله از ابهام بود. هنرپیشه‌های زن که در اغلب فیلم‌ها از جلوه زنانگی اونها و هنر اونها استفاده میشد تا هنر بازیگریشون رو نشون بدند، حساسیت مضاعفی آخوندها ایجاد کردن تا آنجا که در اغلب فیلم های چند سال اول شورش عمدتاً با موضوعات انقلابی یا جنگی یا ساواک فیلم ساخته می شد و نقشی برای زنان وجود نداشت. تنها بازیگران زنی که از سینمای پیش از شورش تونستن به فعالیت خودشون ادامه بدهند، دو بازیگر سینمای متفاوت و زن محور بهرام بیضایی بودند که در آنها هنر بازیگریشون کاملا به چشم می اومد. یکی سوسن تسلیمی بود که در فیلم چریکه تارا مرگ یزدگرد آثار درخشانی از خودش نشون داد و گل کرد. سوسن تسلیمی و یکی هم فریما فرجامی به دام احتیاط افتاد. فریما فرجامی با چند تجربه تئاتری و صحنه‌ای در تلویزیون توسط مسعود کیمیایی برای نقش نخست فیلم خط قرمز در سال 60 انتخاب شد و این فیلم بازیگر محور در فیلم خط قرمز بود. مسعود کیمیایی بر اساس تیپ و شخصیت اون نوشته شده بود و این فیلم به دلیل نبود حجاب به محاق توقیف گرفتار شد. فیلم بعدی فریما فرجامی تیغ و ابریشم بود. باز هم به سراغ فرجامی آمد مسعود کیمیایی و این بار هم نقش سوسن مکاشی، زنی گرفتار اعتیاد که در زندان دست به خودکشی میزنه، نقش رو به اون داد و با وجود اینکه از تیغ ممیزی در امان نماند، ولی در میان نقش ها جزء بازیگرایی بود که واقعا در اون نقش متفاوت ظاهر شد و فیلم اثرگذاری بود. و در اصل فریما فرجامی 5 فیلم خوب در بین آثاری که نام بردم جز بهترین ها بود. یکی نرگس بود، یکی پرده آخر بود که واروش کریم مسیحی کارگردانی کرد و فریما فرجامی در اون فیلم جایزه جشنواره زجر رو دریافت کرد، یا جشنواره فجر که همه بهش میگن جشنواره زجر، دیگر از جشنواره آخوندی توقعی بیش از این نیست. و در فیلم علی حاتمی هم نقش ماه منیر رو بازی کرد در فیلم مادر در سال 68. اون فیلم هم بازی خوبی داشت و در نخستین فیلم واروژ کریم مسیحی اوج بازی دقیق و زیبای فروغ و زمان رو طوری بازی کرد فریما فرجامی که سیمرغ بازیگری رو دریافت کرد. در اصل در دهه 60 سوسن تسلیمی و فرجامی دو بازیگر متفاوت که کار رو خوب انتخاب میکردن، یعنی گزیده کار بودند و از دیگران متفاوت بازی میکردند، اینها درخشیدند. فرجامی در دهه 70 در فیلم نرگس بنی اعتماد هم کار کرد، نقش آفاق رو بازی کرد، یک زن فقیر رو بازی میکرد، بسیار بازی خوبی داشت که با پور عرب دو نفر در اون فیلم خوش درخشیدند. به هر حال این بازیگر در حال حاضر با اینکه کارنامه درخشانی داره، فیلم های بسیار خوبی رو بازی کرده، در بیمارستان هست، در کما به سر میبره و هر لحظه امکان داره خبر فوت ایشان اعلام بشه.
اما نفس این بازیگر توسط اون دو نفری، اون کارگردانها و عوامل جمهوری اسلامی تئاتر شهر بودند، این بازیگر رو نیست و نابود کردند. به هر حال امیدواریم این بازیگر بتواند سلامتی خودش رو بازیابد و دوباره به زندگی خودش ادامه دهد. این بخشی از کارنامه فریماه فرجامی بود. با سپاس از شما تا برنامه دیگر.